من سارینا مهرنیان و اینجا النوراست. امروز میخوایم راجع به ویزای توریستی اسپانیا با هم دیگه صحبت بکنیم. فرهنگ، غذا، مردم خونگرم، سواحل آفتابی و بناهای متعدد تاریخی دلایل بسیار خوبی برای سفر توریستی به سرزمین ماتادورها یعنی کشور اسپانیا هستند. کشور اسپانیا از نظر میراث جهانی یونسکو در رده 5 جهان قرار داره که این موضوع نشونه فرهنگ و تاریخ غنی این کشور. با اخذ ویزای توریستی اسپانیا که همون ویزای تایپ سیه، میتونید از سواحل و مناظر طبیعی زیبا، موزه ها و گالری های هنری، معماری کلاسیک و مدرن و فستیوال های پرشور سنتی و هنری بازدید کنید و لذت ببرید. از دیدنی ترین شهرهای اسپانیا میتونید به مادرید و بارسلونا اشاره کنید. اگر بخوام از مزایای سفر به اسپانیا براتون بگم، باید به این موارد اشاره کنیم. مناظر طبیعی فوق‌العاده، جو و فضای رنگی و دوست داشتنی، آب و هوای مدیترانه‌ای با 320 روز آفتابی در سال، غذاهای متنوع و مشهور مدیترانه‌ای، خطوط ساحلی چشم‌نواز مثل سواحل بارسلون، مردم خونگرم با جامعه شاد و پرشور، سیستم حمل و نقل پیشرفته و در دسترس، میانگین هزینه‌ها پایین‌تر از میانگین دیگر کشورهای اروپایی، امکان سفر به 30 کشور دیگر شنگن با ویزای توریستی اسپانیا. اسپانیا یکی از رویایی ترین کشورهای منطقه شنگن برای شروع سفر توریستیه. با داشتن ویزای توریستی اسپانیا، شما سفر خودتون رو از یک کشور چند فرهنگی و چند مذهبی با اتمسفر شاد و رنگارنگ و با مردم خونگرم شروع می‌کنید. حالا چرا النورا، مشاور رایگان و تخصصی، تضمین بازگشت وجه پرداختی در صورت عدم موفقیت اخذ ویزا، امکان استفاده از تجربه 2 تیم تخصصی در ایران و اسپانیا یا کشورهای دیگر حوزه شنگن، انجام اقدامات پس از دریافت ویزا مثل اخذ بلیط و رزرو محل اولیه اقامت. ما در النورا تا رسیدن به مقصد همراهتان خواهیم بود.